سلام، الهام هستم. در رشته کامپیوتر پروگرامینگ تحصیل کردم در ایران سالیان قبل و اونجا کار کردم. بعد به آمریکا مهاجرت کردم و بعد از چند سال به خاطر شرایط خانوادگی مجبور شدم که به ایران برگردم و از اون زمان به بعد بین ایران و آمریکا در واقع رفت آمد میکنم. خب این ایده در واقع آنلاین بیزینس از اینجا به ذهن من خطور کرد، چون با شرایطی که من داشتم خیلی سخت بود. شما وقتی که یه مدت زمانی جایی نباشین، اون در واقع شکاف و گپی که میفته بین اون سوابق کاریتون فرق نمیکنه. تو هر کشوری که باشین، شما وقتی رزومه رو تحویل کارفرما میدین باید در واقع توضیح بدین که در اون زمان چرا کار نمیکردید. با توجه به اینکه خب من دقیقا اصلا نمیدونستم که چه مدت زمانی اونجا هستم و چه مدت زمانی برمیگردم در ایران، خب دیگه کار نکردم. اینجا هم هر موقع که می اومدم خب بعد کار میکردم و بعد کویت میکردم و مجددا بعد که برمیگشتم خب چندین ماه طول میکشید، من بعد کار پیدا میکردم و از نظر درآمدی خب اینجا هیچی نداشتم، باید در واقع خودم خرج میکردم تا کار رو پیدا کنم و بعد باز در واقع همون شرایطی برای من تکرار میشد. تا اینکه حدود 3 سال پیش اولین بار در واقع آگهیایی که مال آنلاین بیزینس بود، دیجیتال مارکتینگ بود رو دیدم و من کلا شخصیت خودم طوریه که در مورد هر زمینه‌ای تحقیق میکنم. همه میگن حتی اگه من بخوام کوچکترین وسیله‌ای بخرم، تاریخچه‌ش رو در میارم که این وسیله کی اختراع شده، به چه صورت بوده. و خب در واقع خودم میخواستم مطمئن بشم که این بیزینس در واقع قانونی هستش، هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه. تحقیقاتم رو انجام دادم و متوجه شدم که کاملا قانونی هست. برگه‌های تکس شما باید پر کنید و کمپانی که در واقع باهاش کار میکنید جز کمپانی‌های شناخته شده هستش. ولی خب مجددا موقعی که میخواستم شروع کنم این بیزینس رو، مجبور شدم که برگردم و سفر من متاسفانه 2 سال طول کشید. برگشتم و دوره ترینینگ رو شروع کردم و واقعا افسوس خوردم که چرا انقدر من دیر شروع کردم. با اینکه رشته خودم کامپیوتر هست ولی انقدر این ترینینگ جالب هست. شما یاد میگیرین که چجوری با پلتفرم های مختلف کار بکنید توی سوشال میدیا و واقعا اینها به شما کمک میکنه که حتی بتونید بیزینس های دیگه ای هم اگه میخواین ران کنید از این آموزش ها استفاده کنید. همین نکته خیلی مهمش این هستش که شما در واقع منتور و کوچ فارسی زبان دارین. هر جا مشکلی داشته باشین میتونید ازشون کمک بخواین، همیشه آماده هستن به شما کمک کنن. هر اشکالی داشته باشین برطرف میکنن و در واقع شما میتونید کسب درآمد کنید حتی زمانی که کار نمی کنید، به خاطر اینکه این بیزینس در واقع آنلاین هست. تنها چیزی که شما احتیاج دارین سلفونتون هست یا لپتاپ هستش و وای فای هستش. با توجه به دنیای کنونی که در واقع هوش مصنوعی داره همه جا رو میگیره، در آینده شما حتما به این آموزش ها نیاز پیدا خواهید کرد. همونطور که گفتم حتی اگر بخواین در واقع کارهای دیگه یا انجام بدین، به هر حال شما در ارتباط خواهید بود با سوشال میدیا. شما هر کسی بسته به زندگی خودش میتونه هر ساعتی که دوست داشته باشه کار کنه. بعضیا میتونن روزی 1 ساعت 2 ساعت در کنار کار اصلیشون انجام بدن. این واقعا بستگی به شرایط زندگی هر کسی داره. تنها کاری که شما باید بکنید در واقع وارد سایتی که من لینکش رو براتون گذاشتم بشین. ilhambahaduri.com لینکش هست. تنها چیزی که من لازم دارم اسم شما هست و ایمیل ادرستون هست. شما دعوت میشین برای یک وبیناری که کاملا رایگان هستش. شما این وبینار رو تماشا بکنید، اطلاعات در قالب ایمیل برای شما ارسال میشه. هر کمکی، هر سوالی داشته باشین در خدمتتون هستم. میتونید در واقع تصمیم بگیرید بسته به شرایط زندگی خودتون و این ترینینگ رو هر چه سریعتر شروع کنید و وارد این بیزینس آنلاین بشین. مجددا میگم فرصت رو از دست ندین، شرایط زندگیتون رو بررسی کنید. هر کسی بسته به شرایط زندگیش. اگر میخواید تحقیقی کنید میتونید هر سوالی داشته باشین برای ما بفرستید، ما در خدمتتون خواهیم بود و واقعا
فرصت رو از دست ندین، چون بعدها پشیمون خواهید شد و هر چه زودتر این بیزینس رو شروع کنید به نفع شما خواهد بود. شما میتونید همیشه درآمد داشته باشین، در عین اینکه میتونید مسافرت برید، میتونید در کنار خانواده و عزیزانتون باشین، میتونید در کنار بچه‌هاتون باشین و این کار رو از هر جایی میتونید انجام بدید. مجددا ساین اپ کنید، اسم و ایمیل آدرستون رو وارد کنید و این وبینار رو تماشا کنید. ممنون.